سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. امروز میخوام کیکی رو آموزش بدم که وقتی خودم درستش کردم گفتم به به عجب کیکی، چه کردی؟ یک کیک بسیار بسیار خوشمزه و مثل ابر نرم و پنبه‌ای با اینکه بدون همزن برقی درست شده. برای درست کردن این کیک فوق‌العاده خوشمزه ابتدا 3 عدد تخم مرغ رو در ظرفی میریزم و 150 گرم شکر معادل 3/4 پیمانه اضافه میکنم. با همزن دستی حدوداً 2 تا 3 دقیقه خوب هم میزنم تا شکر حل شه و تخم مرغ و شکر کاملاً با هم مخلوط بشن. حالا 120 میلی لیتر روغن معادل نصف پیمانه رو در حین هم زدن اضافه می کنم و خوب هم می زنم. به 240 میلی لیتر شیر حدوداً معادل 1 پیمانه احتیاج داریم. شیر رو هم در حین هم زدن اضافه می کنم و خوب هم می زنم. حالا برای اینکه کیک بعد از پخت بوی تخم مرغ نده نصف قاشق چایخوری وانیل میریزم و همینطور کمی نمک حدوداً 1 پینچ اضافه میکنم. یکی از دلایل استفاده همین مقدار کم نمک تو کیک ها طعم کیک هستش و تقریباً به عنوان تعدیل کننده طعم شیرینی کیکه. برای درست کردن این کیک به 300 گرم آرد معادل 2 پیمانه احتیاج داریم. من مقداری از آرد رو به همراه 15 گرم بیکینگ پودر داخل الک میریزم و الک میکنم. این کار رو طی 2 مرتبه انجام میدم و آرد رو در 2 مرحله اضافه میکنم و خوب هم میزنم تا آرد با بقیه مواد کیک کاملا مخلوط بشه و هیچ گلوله از آرد داخل مواد کیک باقی نمونه. دوستان لطفاً تو کامنت ها برام بنویسید از کدوم شهر یا کشور ویدیوهای من رو تماشا میکنید. خیلی برام جالبه که بدونم. وقتی آرد با بقیه مواد کیکمون کاملا مخلوط شد من 3 تا 4 قاشق غذاخوری پودر پسته به کیک اضافه می کنم و خوب هم می زنم تا پودر پسته و مواد کیک کاملا با هم مخلوط شن. همین میزان پودر پسته توی کیک طعم خیلی خوبی به کیک میده و همینطور بافت کیک رو فوق‌العاده نرم و پنبه‌ای میکنه. وقتی مایه کیکمون به این صورت آماده شد اون رو داخل قالب میریزم. من برای این کیک از قالب به قطر 22 سانت استفاده میکنم. کف قالب رو کاغذ روغنی گذاشتم و اطراف قالب رو با کره چرب کردم. حالا مایه کیک رو داخل قالب میریزم. قالب رو چند ضربه به سطح میزنم و بعد اون رو در فر از قبل گرم شده در دمای 175 درجه سانتیگراد به مدت 35 تا 40 دقیقه قرار میدم تا کیکمون کاملا بپزه. بعد از این زمان کیک بسیار خوشرنگ و خوشمزه ما آماده است. من عسل رو با مقداری گلاب رقیق میکنم و روی کیک میزنم و بعد با مقداری پودر پسته تزیینش میکنم. به شدت پیشنهاد میکنم این کیک فوق‌العاده خوشمزه رو درست کنید که یه چیز دیگه است. و اما نکته امروز برای تهیه یک کیک نرم و پفدار استفاده از آرد مناسبه. من برای کیک از آرد سفید قنادی که بهش آرد 0 یا آرد 3-0 هم میگن استفاده میکنم. سعی کنید که از آرد تازه برای تهیه کیک هاتون استفاده کنید. آرد رو از مغازه ها و فروشگاه های خرید کنید که فروش زیادی دارن و به همین خاطر آرداشون همیشه تازه است. خیلی ممنونم که تا انتهای این ویدیو هم با من همراه بودید.